به نام خالق هستی، روانشناسی فروش، فصل 4، پارت اول. فروش خلاق. کسی که می‌خواهد تجارت موفقی داشته باشد، باید از نیروی تجسم و تصور خلاق برخوردار باشد. باید امور را به شکل یک پنداره ببیند، رویایی از همه چیز. چارلز شواب. خلاقیت ویژگی طبیعی همه فروشندگان سطح بالاست. خوشبختانه میزان خلاقیت شما تا حدود زیاد از ناحیه خود انگاره یا تصور ذهنی شما مشخص می شود. همه چیز بستگی به این دارد که درباره خود چه می اندیشید. این بدان معناست که می توانید با تمرین خلاقیت خود را افزایش بدهید تا در مورد هر هدفی که برای خود تعیین می کنید نقشی مهم و تعیین کننده داشته باشید. خلاقیت چیزی است که پیوسته آن را نشان می دهید و از آن استفاده می کنید. وقتی می خواهید از شلوغی ترافیک اجتناب کنید و بنابراین راه‌های فرعی را انتخاب می کنید، اقدامی به شدت خلاق صورت می دهید. وقتی یک مهمانی ترتیب می دهید و یا می خواهید ارائه فروشی را طراحی کنید، اقدامی خلاق صورت می دهید. اگر می خواهید کسی را از خوب بودن کالا یا خدمتی که می فروشید آگاه سازید، رفتاری خلاق بروز می دهید. حتی لباس پوشیدن در صبح، وقتی لباسهایتان را همخوان و جور می کنید تا تأثیر مطلوب را از خود به نمایش بگذارید، اقدامی خلاق بروز می دهید. باورهای شما تبدیل به واقعیت‌های شما می شوند. واقعیت تلخی است که اغلب مردم فکر نمی کنند به اندازه کافی خلاق هستند. در نظر آنها خلاقیت یعنی آنکه قطعات ادبی شاهکار بنویسید و نقاشی‌های هنری آنچنانی را به نمایش بگذارید. اما باید گفت که خلاقیت به معنای بهبود یافتن است. وقتی با انجام دادن کاری به شکل متفاوت چیزی را تغییر می دهید، از خلاقیت خود استفاده کرده اید. با توجه به نقش اساسی خود انگاره و تصویر ذهنی، هرچه خود را خلاقتر بدانید، ایده های خلاق بیشتری ایجاد می کنید. در کنار فروش، تجارتی خلق می کنید که قبلا وجود نداشته است. با فرایند فروش، ایجاد ارتباط مؤثر، شناسایی نیازها، ارائه راه حل، جواب دادن به اعتراضات، قطعی کردن فروش و فروش مجدد، اقدامی خلاق صورت می دهید. 3 اقدام برای افزایش خلاقیت. خلاقیت با 3 اقدام افزایش می یابد. 1. داشتن هدفهای روشن. 2. فشار آوردن به مسائل. و 3. توجه کردن. باید از هر 3 اینها استفاده کنید. هرچه با شدت و حرارت بیشتری هدفهای شفاف و ویژه‌ای را برای خود در نظر بگیرید، برای رسیدن و دستیابی به آن رفتاری خلاق‌تر خواهید داشت. هرچه با شدت و حرارت بیشتری مسائل را حل و فصل کنید، به هنگام حل مسائل از منابع بیشتری برخوردار خواهید بود. هرچه سوالات دقیق تری بپرسید، از نوآوری بیشتری برای فروش برخوردار خواهید شد. خلاق اندیشی را تمرین کنید. در فروش زمینه‌هایی وجود دارد که می توانید در آنها خلاقیت خود را افزایش بدهید. شما هرچه خلاق‌تر بشوید، درآمد بیشتری به دست خواهید آورد. نخستین زمینه‌ای که در آن خلاقیت مهم است، پیدا کردن مشتریان احتمالی بیشتر است. موفقیت شما در این کار تا حدود زیاد درآمد شما را مشخص می‌سازد. اینکه چه تعداد خریدار احتمالی دارید، تنها از طریق تخیل شما مشخص می‌گردد. دومین زمینه‌ای که در آن خلاقیت مهم است، سرپوش برداشتن از انگیزه‌های فروش است. باید در سوال کردن از خود خلاقیت نشان بدهید. باید بدانید نیازهای مشتریان کدام است و چه عاملی سبب می شود که مشتری اقدام به خرید کند.
این آزمون حقیقی هوش و فراست و توان مغزی شماست. خریداران احتمالی در برابر خرید مقاومت نشان می‌دهند. نمی‌خواهند به شما بگویند چرا ممکن است بخواهند کالای شما را خریداری کنند. آنها می‌دانند اگر شما متوجه شوید آنها به چه دلیلی به کالا یا خدمت مورد اشاره علاقه دارند، آنها را به خرید آن کالا ترغیب می‌کنید. موارد استفاده جدیدی برای کالا پیدا کنید. خلاقیت شما در کشف موارد استفاده جدید برای کالا ضروری است. باید از نیروی مغزی خود برای کشف راه‌های جدید برای استفاده از محصولات و ایجاد فروش در زمینه‌هایی که وجود خارجی ندارند استفاده کنید. در کنار هم قرار دادن اجزای مختلف تبادل‌های تجاری شامل شما، شرکت شما، مشتری، محصول و خدمات، قیمت و شرایط موجود، تحویل و نصب هر چیز دیگر اقدامی پیچیده است که نیازمند خلاقیت در سطحی بالاست. توانایی شما در استفاده از خلاقیت برای غلبه بر مقاومت خریدار و پاسخ دادن به اعتراضات برای موفقیت شما ضروری است و سرانجام توانایی شما در فروش و دست به کار نشدن خریدار در تعیین میزان فروش شما و اینکه چه درآمدی کسب می‌کنید ضرورت دارد. بدانید درباره چه حرف می‌زنید. فروش خلاق با داشتن علم و اطلاع فراوان از کالا یا خدمت صورت می‌گیرد. هرچه بهتر بدانید و درک کنید که چه می‌فروشید، خلاق‌تر ظاهر می‌شوید. هرچه علم و دانش شما بیشتر باشد که چرا محصول شما از محصول مشابه رقبا بهتر است، بهتر می‌توانید کالایتان را به مشتریان عرضه کنید و درباره آنها حرف بزنید. در پیدا کردن مشتریان احتمالی به موقعیت عالی برسید. سریع‌ترین راه افزایش درآمد بسیار ساده است و برای موفقیت در کار فروش از اهمیت فراوان برخوردار است. کافی است با مشتریان بهتر است بیشتر وقت صرف کنید. نتیجه می‌گیریم با مشتریان بهتر است بیشتر وقت صرف کنید. برخورد خلاق با مشتریان احتمالی برای موفقیت شما ضروری است. این کار با برنامه‌ریزی و تحلیل دقیق صورت می‌گیرد. با 3 پرسش مهم و اساسی شروع می‌گردد. 1. 5 تا 10 ویژگی اصلی و جذاب محصول شما کدام است؟ 2. محصول شما کدام نیاز خاص مشتری احتمالی را برطرف می‌سازد؟ و 3. شرکت شما چه دارد که شرکت‌های دیگر از آن محروم هستند؟ 1. 5 تا ویژگی اصلی و جذاب محصول شما کدام است؟ آیا از ویژگی‌های جذاب محصول خود مطلع هستید؟ آنها را به ترتیب اهمیت فهرست کنید و بعد به سوالات زیر بپردازید. چرا باید کسی بخواهد که اصولاً محصول شما را خریداری کند؟ چرا باید کسی بخواهد این محصول را از شرکت شما خریداری کند؟ و چرا باید کسی بخواهد این محصول را از شما خریداری کند؟ باید بتوانید قبل از روبرو شدن با مشتری به روشنی در ذهن خود به این پرسش ها جواب بدهید. 2. محصول شما کدام نیاز خاص مشتری احتمالی را برطرف می سازد؟ محصول شما چه فایده ای دارد؟ به عبارت دیگر چرا باید مشتری اصولاً بخواهد این کالا را خریداری کند؟ جذابترین ویژگی‌های کالای خود را بنویسید. بعد ببینید که مشتری شما از هر یک از این ویژگی‌ها چه برداشتی خواهد کرد. توجه داشته باشید مشتری خریدار ویژگی نیست. مشتری خریدار فایده است. مشتری خریدار کالا یا خدمت نیست. مشتری خریدار راه حل برای مسائل خود است. 3. شرکت شما چه دارد که شرکت‌های دیگر از آن محروم هستند؟ جنبه منحصر به فرد محصول شما کدام است؟ شرکت شما در چه زمینه‌ای شاخص و منحصر به فرد است؟
در چه زمینه‌ای کالا و شرکت شما از سایر کالاها و شرکت‌های مشابه برتر هستند؟ هرچه برای این سوال پاسخ روشن‌تری داشته باشید، بهتر و خلاق‌تر می‌توانید مشتریان بهتری برای خود دست و پا کنید. 4 جنبه اساسی برای فروش استراتژیک. فروش استراتژیک از 4 جنبه برخوردار است. برای اینکه به جمع 10% بالای کسب مداخل کنندگان حوزه فعالیت خود بپیوندید، باید بر این 4 جنبه تسلط کامل داشته باشید. این 4 جنبه عبارتند از تخصص، تفاوت‌گذاری، بخش‌بندی و تمرکز. 1. تخصص. منظور این است که تعیین کنید کالای شما برای انجام دادن چه مأموریتی تولید شده است. می توانید در مشتری یا در بازار به خصوصی متخصص شوید. می توانید متخصص منطقه جغرافیایی به خصوصی فروش کنید. می توانید نیازی را که بهتر از هر شخص دیگری برطرف سازید، اما باید به جای یک نفر که در زمینه‌های عمومی و کلی تبحر دارد، به کسی که در زمینه خاص تخصص دارد تبدیل شوید. 2. خود را جدای از دیگران در نظر بگیرید و تفاوت قائل شوید. در تفاوت گذاری به این نکته توجه می کنید که در کالای شما چه چیزی هست که در مقایسه رقبای شما از آن محرومند. کالای ویژه شما به مشتریانتان چه می دهد که در جای دیگری وجود ندارد. در چه زمینه‌هایی کالای شما از 90% کالای رقیب برتری دارد. در بسیاری از زمینه‌ها اگر محصول شما در جای دیگری نیز وجود داشته باشد، ویژگی خاص محصول شما به شخصیت منحصر به فردتان باز می‌گردد. توجه داشته باشید در تمام دنیا تنها یک فرد مانند شما زندگی می‌کند. اغلب خریدارها با توجه به احساسی که خریدار نسبت به فروشنده دارد، صورت خارجی پیدا می‌کنند. 3. بازار خود را مشخص کنید. بخش‌بندی کردن. سومین بخش فروش استراتژیک بخش‌بندی است. پس از آنکه زمینه تخصصی خود را مشخص ساختید، پس از آنکه دانستید کالای شما چه دارد که سایر کالاها ندارد، باید تعیین کنید کدام مشتری از کالای شما بهتر از دیگران استفاده می کند. مشتریان شما چه کسانی هستند؟ چگونه می توانید این مشتریان را بیشتر پیدا کنید؟ فرض کنید دنبال مشتریان عالی می گردید و می خواهید بدانید منظور آگهی تجاری بدهید. چگونه آنها را توصیف می کنید؟ 4. توجه و تمرکز داشتن. 4مین بخش فروش استراتژیک داشتن تمرکز است. این احتمالاً مهمترین مهارتی است که در یک زمینه برای رسیدن به موفقیت می توانید از آن برخوردار باشید. موضوع این است که اولویت‌های واضح و روشن را در نظر بگیرید و بعد صرفاً روی مشتریانی تمرکز کنید که به طور بالقوه بهترین مشتریان باشند. ممکن است یک مشتری به اندازه 100 مشتری دیگر ارزش داشته باشد. توصیه من به شما این است اگر برای صید به دریا می روید، به جای ماهی های کوچک نهنگ ها را نشانه بگیرید. اگر 1000 ماهی کوچک صید کنید، نتیجه کارتان 1 سطل پر از ماهی است. اما اگر 1 نهنگ شکار کنید، می توانید همه کشتی شما را پر کند. بعد از تشکیل همایشی در تامپا که چندی پیش برگزار شد، فروشنده‌ای برایم نوشت که بلافاصله این روش‌ها را به کار گرفته است. او در مدت 1 هفته 58% سهمیه‌ای را که برای فروش 1 سال خود در نظر گرفته بود به دست آورد. از این حیث شگفت زده شده بود. کدام مشتری و کدام بازار می‌تواند بخش بزرگی از کالا یا خدمات شما را خریداری کند؟ این خریداران در کجا هستند و چگونه می‌توانید به آنها نزدیک شوید؟
اقدام به تحلیل بازار بکنید. می توانید با استفاده از خلاقیت خود بهترین فرصت‌های فروش را مشخص سازید. برای این کار باید سوالات جهت‌دار بکنید. مشتری شما دقیقاً چه کسی است؟ فهرستی از ویژگی‌های مشتری ایدئال خود تهیه کنید. او چه سنی است؟ در چه درجه تحصیلی قرار دارد؟ شغلش چیست؟ درآمدش چقدر است؟ چه تجربه‌ای دارد؟ نیازش به چیست؟ هرچه مشتری ایدئالتان را بهتر بشناسید، راحت‌تر می‌توانید شبیه او مشتری پیدا کنید. در حال حاضر چه کسی کالای شما را خریداری می‌کند؟ از قاعده 80 به 20 استفاده کنید. آن 20% مشتریان شما که 80% کالای شما را خریداری می‌کنند چه کسانی هستند؟ چه وجه مشترکی دارند؟ چگونه می‌توانید مشتریانی بیش از حد و از این دست پیدا کنید؟ مشتریان آینده شما چه کسانی خواهند بود؟ بازارها پیوسته تغییر می‌کنند. شما هم باید تغییر کنید. 5 سال آینده را در نظر بگیرید. با توجه به شرایط فعلی 5 سال آینده بهترین مشتریان شما چه کسانی خواهند بود؟ روند تجاری و بازاری شما کدامند؟ چه تغییراتی در بازار صورت خارجی پیدا می کند که ممکن است شما را مجبور کند تا نحوه فروش یا خریداران شما را تغییر بدهد؟ بازار شما در کدام جهت حرکت می کند؟ مشتریان شما چگونه تغییر می کنند؟ کدام بازار جدید برای محصول یا خدمت شما می تواند وجود داشته باشد؟ چه کسان دیگری می توانند از زمینه تخصصی شما استفاده کنند؟ مشتری شما چه می خرد؟ چه مزایا یا سودی برای خرید کالای شما نصیب خریدار می شود؟ کدام بخش از محصول یا خدمت شماست که مشتری از آن بیشتر لذت می برد؟ کدام تک عامل مهم است که خریداران را به خرید تشویق می کند؟ رقیب شما چه کسی یا چه چیزی است؟ رقبای جدی و جزئی شما چه کسانی هستند؟ خریداران احتمالی از خرید کالای شما چه سودی میبرند؟ اگر مشتری شما کالای مشابه کالای شما را از رقیبتان خریداری کند چه سودی میبرد؟ چگونه میتوانید این سود را به سود کالای خود تمام کنید؟ وقتی خود را با رقیبتان مقایسه کنید، فروشتان چند صد بار افزایش می‌یابد. اپل و مایکروسافت. کامپیوتر اپل اولین شرکتی بود که کامپیوترهای کوچک شخصی و بازرگانی را وارد بازار کرد. آنها بلافاصله رهبری فروش این کامپیوترها را در بازار به دست گرفتند. آنها 100,000 کامپیوتر اپل 1 و اپل 2 را به فروش رساندند. مایکروسافت بعد از اپل وارد بازار شد. هدف آنها این بود که به لحاظ حجم فروش از شرکت اپل جلو بزنند، اما مایکروسافت به جای تمرکز روی کامپیوتر به دنیای نرم افزار روی آورد و تولید کنندگان دیگر را تشویق نمود. محصولاتی سازگار با محصول آنها ارائه کرد. استراتژی این دو شرکت به کلی متفاوت بود. اپل به سخت افزار علاقه‌مند بود تا بتواند قیمت‌های بالاتری را برای خود حفظ کند و سود بیشتری ببرد. اپل در اوج فعالیت خود 49% سهم بازار را به خود اختصاص داد که رقم بسیار بالایی است. استراتژی متفاوت. مایکروسافت تحت مدیریت بیل گیتس و استیو بالمر سعی کرد امتیاز نرم افزار تولیدی شرکت اپل را کاهش دهد. همزمان با آن با هر پیشرفت در زمینه تکنولوژی مایکروسافت از قیمت MS-DOS کاست.
مایکروسافت به جای توجه کردن به دریافت قیمت بیشتر برای هر یک از فروش‌هایش به حجم بیشتر فروش با سود کمتر در ازای هر فروش تاکید ورزید. فایده هر فروش کمتر بود، اما حجم فروش به مقدار هنگفت افزایش یافته بود. وقتی گرد و خاک خوابید، مایکروسافت 90% بازار جهانی کامپیوترهای شخصی را در کنترل خود داشت. اپل عقب گذاشته شد و این شرکت دیگر هرگز نتوانست موقعیت خود را بهتر کند. در سال 2004 سهم بازار برای اپل تنها 3% بود و این در حالی است که به اعتقاد بسیاری از خریداران تکنولوژی اپل به مراتب از تکنولوژی مایکروسافت بهتر است. جهل و نادانی می تواند مسئله ساز شود. در مواقعی رقیب اصلی شما یک شرکت دیگر نیست، بلکه جهل است. مشتریان خیلی ساده از وجود محصول شما بی اطلاعند. ممکن است کالای شما جدید باشد، ممکن است به خوبی شناخته نشده باشد، ممکن است برای آن تبلیغ به اندازه کافی نکرده باشید. گاه بزرگترین مانعی که باید بر آن غلبه کنید این است که نمی‌دانید محصول شما برای یک مشتری چه می‌تواند بکند. در فروش استراتژیک همیشه با کسی یا با چیزی در حال رقابت هستید. برای هرچه بفروشید در بازار کالای جایگزینی وجود دارد. کار شما این است که بدانید مشتریان شما چه می‌خواهند و بعد خود را در شرایطی قرار بدهید که مشتریان بخواهند از شما خرید بکنند. مزیت رقابتی شما کدام است؟ این همان زمینه تفاوت گذاری است که قبلا به آن اشاره کردیم. در چه زمینه‌هایی نسبت به رقبای خود برتری دارید؟ چگونه و چرا شما برتر هستید؟ جک ولش مدیرعامل جنرال الکتریک زمانی گفت اگر از امتیاز رقابتی برخوردار نیستید چه بهتر است که رقابت نکنید. امتیاز رقابتی شما مهمترین دلیل انتخاب کالای شما از ناحیه خریداران است. اگر از امتیاز رقابتی خود به اندازه کافی با اطلاع باشید، بهتر می توانید کالای خود را عرضه کنید. زمینه برتری شما: مشتریان از آن جهت کالا یا خدمت خاصی را می‌خرند زیرا فکر می‌کنند کالایی که انتخاب کرده اند به لحاظی برتر و بهتر از کالای رقبای شماست. در مواقعی خود کالا بهتر است و در مواقعی آنها فروشنده را ترجیح می‌دهند. در مواقعی نیز از آن جهت از شما خرید می‌کنند زیرا اولین کسی هستند که به آنها توضیح داده اید با خرید محصول شما چه امتیازاتی نصیبشان می شود. در هر شرایط خریدار کالایی را می خرد که احساس می کند از کالاهای مشابه دیگر بهتر است. به خریدارتان نشان دهید که کالا یا خدمت شما از این برتری برخوردار است. کاری کنید که محصول شما به طریقی ویژه باشد. یکی از خلاق‌ترین کارهایی که می توانید بکنید این است که کالا یا خدمت خود را به گونه‌ای عرضه و ارائه کنید که خصوصیت ویژه‌ای داشته باشد. در واقع محصول شما باید فوایدی داشته باشد که مشتریان بخواهند آن را بخرند و از خرید کالاهای مشابه دیگر خودداری ورزند. بهترین پای خود را به جلو بیندازید. در فروش خلاق همیشه باید بهترین چیزی را که عرضه می کنید نشان بدهید. این بهترین ویژگی می تواند نکته‌ای باشد که شما آن را تبلیغ می کنید و به هنگام صحبت با خریدار احتمالی بروز می دهید. وقتی به خریداری برخوردید که خواهان این ویژگی کالای شما باشد، کار فروشتان ساده تر می شود. شرکت‌های بزرگ مبالغ هنگفتی صرف می‌کنند تا وقتی به خصوصی از کالای خود را به سر زبان‌ها بیندازند. وقتی IBM
بزرگترین شرکت کامپیوتری جهان بود، به خاطر خدمات مشتریان خود زبانزد خاص و عام بود. این شرکت سالی 1 میلیارد دلار هزینه می‌کرد تا هر جا یکی از فرآورده‌های IBM با مشکلی روبرو می‌شد، آن را در اسرع وقت تعمیر و اصلاح کند. برای شرکت‌هایی که دستگاه‌های بزرگ کامپیوتری را می‌خریدند، IBM متخصصان متعدد خود را از اقصا نقاط جهان به محل آن شرکت‌ها پرواز می‌داد. همه این اتفاقات در مدت 24 ساعت روی می‌داد تا دستگاه خراب شده تعمیر گردد. جالب اینجاست که در هیچ مقطعی IBM محصولاتش بهتر، سریعتر یا ارزانتر از محصولات رقبایش نبود. سایر شرکت‌ها محصولاتشان بهتر از قیمتشان کمتر بود، اما IBM صرفاً با تأکید گذاری بر خدمات مشتریانش در موقعیت بهتری قرار می گرفت. چه کسانی مشتری نیستند؟ چه کسانی هستند که می توانند خریدار محصول شما باشند اما نه از شما خرید می کنند و نه از رقبای شما؟ اینها کسانی هستند که حتی در بازار حضور ندارند. در واقع این غیر مشتری ها بزرگترین خریداران بالقوه شما هستند. اگر بتوانید آنها را شناسایی کنید و راهی برای دستیابی به آنها پیدا کنید، می توانید در جاهایی که اصولاً فروش وجود ندارد اقدام به فروش کنید. بازار عظیم دست نخورده. اغلب اوقات این اشخاص کسانی هستند که در بازار دیرتر از دیگران خود را با محصولات شما تطبیق می دهند. اینها اغلب سعی می کنند تا دیگران محصول مورد نظر را امتحان کنند و اگر از بهره دهی آن کاملا مطمئن شدند اقدام به خرید می نمایند. به 3 کالا یعنی دورنگار، کامپیوترهای شخصی و تلفن‌های همراه توجه کنید. در هر مورد وقتی این محصولات به تازگی به بازار عرضه شده بودند، تنها معدود نفراتی حاضر به خرید آن بودند. این دستگاه‌ها زمانی بسیار بزرگ و حجیم بودند. مثلا دستگاه‌های تلفن همراه در شروع باید در درون یک کیف بزرگ حمل می‌شدند. اما وقتی این دستگاه‌ها مورد استفاده بازرگانان قرار گرفتند و در ادارات مفید واقع شدند، صد ترک برداشت. ناگهان غیر مشتری ها میلیون وارد بازار شدند. امروزه حتی بچه ها کامپیوتر، دورنگار، تلفن همراه دارند که مرتب بر کیفیت آنها افزوده می شود. چگونه می توانید از این تجربه در کار فروش خود استفاده کنید؟ غیر رأی دهندگان. اکنون به مثال دیگری می رسیم. بزرگترین غیر مشتری کسی است که رأی نمی دهد. اگر بتوان این شخص را ترغیب کند که به حزب به خصوصی رأی بدهد، می تواند نتیجه تمامی انتخابات را تغییر دهد. 40% کسانی که واجد شرایط رأی دادن هستند هرگز پای صندوق‌های رأی نمی روند.